عملیات والفجر مقدماتی. دشمن بعثی با تمام قوا و به کمک 3 کانال بزرگ و میادین مین بیشمار قصد مقابله با پیشروی رزمندگان اسلام به فرماندهی شهید محمود ثابت‌نیا و شهید علیرضا بنکدار را دارد. دشت فکه، بهمن 61. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. خمینی رهبر، خمینی رهبر. درود بر رزمندگان اسلام، درود بر رزمندگان اسلام. کی خسته است؟ دشمن. کی خسته است؟ دشمن. گردان در اختیار خود. بدنتون رو عادت بدید به جرعه نوشیدن آب. ممکنه چند روز تو منطقه آب گیرتون نیاد. جیره‌بندی آب مسئله مهمی. قسمت 5، فکه، آخرین میعاد. سریع‌تر، زود باش برادر. یکم بیا عقب. حالا با دست چپ خودتو خلاص کن. ماشاءالله. حواستون باشه عملیات تو شبه. شاید زیر خمپاره و توپ دشمن باشین، پس نباید تو معبر گیر کنین. به حاجی چشمت روشن. سلامت باشی. اما بابت چی؟ رفیقمون اومده حاجی. کدومشون؟ ابراهیم. چی؟ گفتی ابراهیم؟ ابراهیم واقعا اومده فکه؟ آره حاجی جون اومده. ابراهیم کی رسید؟ صبح رسیده. از صبح تا حالا سرش هم شلوغه. خیلی ها رفتن دیدنش. خیلی باحاله این ابراهیم. بس که با صفاست این بشر. خلاصه اینکه خیلی دلم برای بچه ها تنگ شده بود. این شد که تصمیم گرفتم زودتر برگردم پیشتون. یالا یالا حاجی مجازه اینجا رو. سلام علیکم پهلوون. سلام علیکم و رحمت الله. عباس آقای گل، خوش اومدی. بفرما بفرما. علی آقا چادر خودته. چاکرم بفرمایید. خب ابراهیم خوبی؟ مادر داداشا خوبن؟ دومی آره، اولی نه. خب با اجازه یا علی مادر دلتماس دعا. خب ستاره سوئل شدی داشت ابراهیم. معلومه کجایی مشتی؟ زیر سایه شما. علی جان چرا غریبی میکنی؟ بیا جلوتر. مخلصم. از محل چه خبر داشت ابراهیم؟ سر جاشه دیگه. تو شهر حس خفگی بهم دست میده عباس. همش خدا میکردم زودتر مجروحیتم خوب بشه، برگردم جبهه. بعد از ظهر یه دوری بزن تو منطقه. میخوام نظرتو بدونم. خبریه؟ آره خبرای خوب. عملیات داریم. نظرش چی داشت ابراهیم؟ خوب نیست علی. چطور میشه تو این دشت صاف عملیات کرد؟ یعنی چی؟ رزمنده ها کجای این زمین باز میخوان پناه بگیرن؟ شناساییش خیلی سخت و پیچیده بود. غیر از صافی منطقه و کانال
بعضیا کلی مانع و مین تو این دشت کار گذاشتن. کاری که گفتی انجام دادم. بیا سوار شو، تو راه حرف میزنی. کدوم کارو میگی انجام دادم؟ من یه نگاه به منطقه انداختم. خب منطقه مثل کف دست صافه. وضعیت شناسایی منطقه چطوره؟ بچه‌های اطلاعات شناسایی خیلی زحمت کشیدن. من که خیلی نگرانم. به نظر چند روز دیگه عملیات داریم؟ نمیدونم. دارم میرم جلسه فرماندهی عملیات. حتما اونجا در موردش صحبت میکنیم. پس نگه دار من پیاده شم. نه بابا وایسا. اتفاقا یه عزیزی گفت حتما ابراهیم هادی رو با خودت بیار بعد جلسه دعای توسل بخونه. کی؟ هم اسمت هم هست. ابراهیم همت؟ باریکلا. پس بزن بریم. چه مدلی بزنم داشت ابرام؟ خودتو لوس نکن، نوبت منم میشه. مدل 4 را بزن. یادش بخیر. کسی بوده که تو مدرسه موهاش مدل 4 را زده باشن؟ بله من. عجب. تو چی علی؟ حتما برادر، بسیار تا بسیار تنبیه شدم تو مدرسه، از جمله تراش چهارراهی سر. پس چرا دستتو بالا نبردی؟ دستم بنده. خب داشت ابرام. بابا آقا مرتضی از این طرفا تو هم دل طاقت نیبود؟ آره، وقتی شنیدم عملیات نزدیک خودم رو رسوندم. بابا به برادرها اصل جنس تشریف آورد. حاجی موهاش یه صفایی بده. نه نمیخوام داداش، نمیخوام. چرا میخواد؟ قیافت بدون مو خوشگل تره. بچه ها بگیریدش این تازه دوماده نذارید در بره. یاری بچه چیزی بیا نزدیم، همه چی رو جمعجور کنیم. دادش کنم بسه چه نمیدونم. مرافع بشته شایدی چک کن. داشت ابرام خیلی نورانی شدی. روزی که آقای بهشتی شهید شد خیلی ناراحت شدم، اما به خودم گفتم خوش به حالش که با شهادت رفت. حیف بود با مرگ طبیعی از دنیا بره. اصغر وصالی، علی قربانی، قاسم تشکری، خیلی از رفقای منم رفتن. طوری شده که رفیقام تو قطعه شهدا بیشتر از بچه مردمم. همه رفتن، دل ما رو خون نکن دیگه ابراهیم. خرمشهر آزاد شد و یه عملیات دیگه تو راهه. شهادت لیاقت میخواد، هرچند توکلم به خداست. خیلی دوست دارم شهید بشم، اما خوشگل ترین شهادت رو میخوام. خوشگل ترین شهادت دیگه چیه؟ اینکه جایی بمونی که دست احدی بهت نرسه، کسی هم تو رو نشناسه، خودت باشی و آقا مولا هم بیاد سرتو به دامن بگیره. این خوشگل ترین شهادته. داشت ابرام تو رو خدا اینطوری حرف نزن. دلم میخواد جوری شهید بشم که هیچ کس به زحمت نیفته، حتی یه وجب از خاک این مملکت رو اشغال نکنم. حرفی ازم نباشه. گمنام. خب بیا با گروه فرماندهی برو شده. میخوای با حاج عباس بگم؟ هر جام لازم شد کمک میکنی. نه میخوام با بسیجیه باشم. خب مهمات برای چی بگیرم؟ فقط 2 نارنجک، اسلحه اگه احتیاج شد از بعثی‌ها میگیریم. دوست دارم قبل رفتن عباس رو ببینم. بفرما، حلال زده است. حاجی داره میاد. کجایی داشت ابراهیم؟ بیا با ما بریم. حاجی هر چی بهش میگم با گروه فرماندهی برو، میگه با بسیجی‌ها راحت‌ترم. آره داشت ابراهیم؟ بله، این یادگار برای تو عباس. نه ابراهیم جون، پیش خودت باشه، احتیاجت میشه. من بهش احتیاجی ندارم. ابراهیم جون،
برای عملیات 2 مسیر عبوری داریم. بچه‌های رزمنده از مسیر اول عبور میکنن. من با یه سری از بچه‌های اطلاعات و فرمانده ها از مسیر دوم میایم. تو هم با ما بیا. من از مسیر اول با بچه‌های بسیجی میرم. اشکالی نداره که ها؟ نه. این چه حرفیه پهلوون؟ بیا مادر از حرم بیرون، سر به بستانت می رود میدان. بیا مادر از حرم بیرون، سر به بستانت می رود میدان. کفن بنما بر تن قاسم، مونس جانت می رود میدان. بیا مادر درد دل گویم، این دم آخر با تو از احسان. مکن دیگر بعدم ای مادر، گریه و زاری ناله و افغان. اگر دیدی پیکرم را در خاک و خون غلطان، صبر کن مادر. اگر دیدی پیکرم را در خاک و خون غلطان، صبر کن مادر. اگر دیدی رأس من بر نی چون مه تابان، صبر کن مادر. برادرها امشب یا به دیدار معبود میرسید یا باید مثل عمه سادات اسارت و تحمل و قهرمانانه مقاومت کنید. السلام علیک یا فاطمه الزهرا، سلام الله علیها. دشمن 3 کانال به موازات خط مرزی حرف کرده تا مانع پیشرویمون بشه. غیر از کانال یه سری موانع مثل میدان مین و سیم‌های خاردارم در طول مسیر حرکت ما قرار داره. انشاءالله نزدیک 2 پاسگاه طاووسیه و رشیدیه که برسیم مرحله اول عملیات تموم میشه. اون وقت رزمنده های تازه نفس لشکر سید الشهدا وارد میشن و برای ادامه عملیات به سمت الاماره حرکت میکنن. مسیر حرکت شما یه راه باریک ما بین میادین مین خواهد بود. انشالله همه شما برادرای گردان کمیل و خدشکنان به اهداف از پیش تعیین شده خواهید رسید. برادرها بلند شین، باید زودتر راه بیفتیم. چی شده برادر بانکدار؟ وقت رفتنه؟
آره اخوی، نباید زمان از دست بدیم، باید راه بیفتیم. وقت نماز شد برادر. وای نمیستیم برا نماز؟ نه، نیت کن تو حرکت بخون. برادران نیت کنید نماز مغرب و عشا رو تو حرکت میخونیم. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. اشهد ان لا اله الا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا أشهد أن أمير المؤمنين علي ولي بسم الله الرحمن الرحيم.